ساوندبار JBL خیلی خوشگل شده این پردازش. سابوفر خیلی بزرگه، اندازه قد منه اینجا اینطوری. اوکیه؟ خیلی سلام میلاتلی عزیز. JBL ساوندبار 500 اینجاست. ساوندباری که تقریبا 25 میلیون تومان قیمتشه و جزو ساوندبارهای حرفه‌ای JBL محسوب میشه. همینطوری که میبینید یه بوفر خیلی بزرگ داره، اندازه هیکل من، و یه دونه اسپیکر. در واقع دو تیکه است و میخوایم تا آخر این ویدیو دقیق بررسیش کنیم. منتها همین الان استاپ، ویدیو رو لایک کنید، کلی به ما انرژی بدید و بریم سراغ ادامه ویدیو. سراغ طراحی ساوندبار که در عین سادگی به نظرم خیلی شیک و با کلاس در اومده. قسمت روی برای اینکه خیلی ساده نباشه اومده یه تیکه رو یه پخی داده و یه قابی رو کار کرده که لوگوی JBL اون روه و دکمه ها اون روه و کمی هم جنسش مقاومتر و سفت‌تره. اما قسمت جلویی کاملا همون قسمت فلزیه که توریه و قراره برای پخش صدا استفاده بشه. داخل این قسمت یه جایی LED کار شده برای اینکه حالت‌های مختلف رو ببینید، کم و زیاد صدا رو ببینید و به عنوان یه نمایشگر کمکتون بکنه. توی این قسمت پورتا که اینجا تعبیه شده و توی رفتگی خیلی راحت میتونید روی دیوار و روی میز تلویزیون کابلا رو استفاده بکنید. دسترسی راحتی داره و بعد بگم که پورتاش هم کامله، یعنی ورودی اپتیکال داره که فقط مخصوص صداست، ورودی و خروجی HDMI داره که علتش اینه که هم میتونید از مثلا اون پلیر وصل کنید HDMI به این و از این وصل کنید به تلویزیون، هم میتونید برعکس این کارو کنید، میتونید از پلیر وصل کنید به تلویزیون و از تلویزیون وصل کنید به این. برای همین خروجی و ورودی HDMI هر دو رو داره. یه پورت USB داره و یه پورت ایترنت داره برای اتصال به مودم. اما سابوفر که تقریبا هیچ ویژگی ظاهری خاصی نداره و اتفاقا این رنگ مشی مات خیلی ساده است که جذابش میکنه و تو خونه به نظر من واقعا شیکه. یه تک تکمه این پشت داره، اگزوز خیلی بزرگ و محل خروج هوا این قسمت بالایی تعبیه شده و کابل برقم که اینجا وصل میشه. آن واحد حتی بدون زدن دکمه این دوتا به هم متصل میشن و اتصالشون خیلی راحته. یه ووفر 10 اینچی خیلی قوی این زیر کار شده که وقتی روشن میشه همه چی رو به سادگی میلرزونه و به واسطه این پایه‌های خیلی ضخیم و کلوف که استکاک هم ایجاد میکنن خود سابوفر حرکت نمیکنه و 300 وات قدرتشه. 7 تا درایور مختلف توی ساوندبار کار شده توی این تول که 4 تاشون فول رنجن و 3 تا توییتر و مجموعاً اینا با هم دیگه 290 وات قدرتشونه. جمع این دوتا شد 590 وات و میبینید که چه توان زیادی و چه قدرت زیادی داره این ساوندبار JBL. اگه طرفدار بیس خیلی قوی نیستید و دوست ندارید در و دیوار خونتون بلرزه، میتونید اینو خاموش کنید و خود ساوندبار رو تکی استفاده کنید. به یه میزان قابل قبولی بیس از خود درایورها تولید میشه. اما خیلی طبیعیه که بار اصلی بیس رو دوش این سابوفر اصلی است. حالا میتونید اینو قدرت بیسش رو روی کنترل یا اپلیکیشن تغییر بدید و 5 تا لول مختلف داره. 7 از کنترل شد. بریم سراغ ریموت. یه ریموت با ظاهر متفاوت حداقل به نسبت ریموت‌های جدیدی که ما می‌بینیم که یک کمی اسپورت‌تره و استایل خاصی داره. دکمه‌های اصلی روش هست و میتونید کاراتون رو با این انجام بدید. البته تو اپلیکیشن هم این قابلیت رو داره. دکمه بیس دکمه‌ایه که میتونید لول بیس رو تغییر بدید و به نظر من تو حالت ماکسیمومش دیگه یه مقدار زیاد از حده و صدا رو بی‌کیفیت میکنه. یعنی صدایی که میشنوید اذیت کننده میشه. دیگه اون بیس اصلا روی اون موزیک یا روی اون موسیقی که دارید گوش میدید نمیشینه. دیگه بیرون میزنه کاملا و به نظرم تو لول 1 2 یا حتی دیگه ماکسیموم 3 بهترین حالتیه که میتونید استفاده کنید. ساوندبار علاوه بر اینکه برای فیلم دیدن استفاده میشه، توی خونه برای گیم یا بازی هم ممکنه مورد استفاده قرار بگیره و حتی برای موزیک. منتها چیزی که معمولا از ساوندبار انتظار داریم و تفاوت اصلیش با یه اسپیکر چیه؟ حتما اون پخش صدای سه‌بعدی توی اون فضاست. پس دو تا تکنولوژی خیلی مهم هست که JBL داره ازش استفاده میکنه تا بتونه این قابلیتش رو بالا ببره. این قابلیت ها با اون تفکیکی که JBL تونسته تو این ساوندبار ایجاد بکنه و جزئیات مختلف صدا خیلی سر جاشون و میزون باشن کمک میکنه که این ساوندبار برای گیم و برای موزیک هم مناسب باشه. لول صدا هم کاملا زیاده و فکر میکنم برای خونه 100 متری کافی باشه. حتی برای پذیرایی 100 متری هم میتونم بگم
بگم که کافی باشه. و باید بگم در کل همه چیز صدا سر جای خودشه، نمیشه ایراد خاصی ازش گرفت و باید بگم تجربه شنیدن موزیک یا بازی کردن یا فیلم دیدن با این ساوندبار لذت بخشه به نظرم. این ساوندبار قابلیت ایرپلی و کرومکست هم داره. اگه گوشیتون اندرویدیه میتونید از کرومکست استفاده کنید و اگه گوشیتون اپل حتما از ایرپلی استفاده کنید. با این قابلیت شما میتونید به واسطه وای فای بهش متصل بشید و تو اپلیکیشن هوم کنترلش بکنید. اینجا تو اپلیکیشن هوم اپل هستیم و JBL بار 500 رو اد کردیم. اینجا الان خالیه، ولی اگه قرار باشه گجت های دیگه اینجا باشن این به عنوان یک کنترل سنتر عمل میکنه و میتونیم که همه گجت ها رو اینجا کنترلشون بکنیم. یه جورایی همون اپلیکیشن خونه هوشمند ما میشه و برای پلی کردن میریم روش پلی رو میکنیم. البته همینطوری که دیدید تأخیر داره. از زمانی که من عمل پلی کردن رو انجام میدم یا عمل پاس کردن رو 2-3 ثانیه بعد این اتفاق میفته. جالبه بهتون بگم تو کم و زیاد کردن صدا این اتفاق میفته. این زیاد نمیشه. اسم اپلیکیشن JBL One. وارد اپلیکیشن میشیم، روی اسم ساوندبار میزنیم و وارد این صفحه میشیم. قسمت اول که فقط پلیره. دوم قسمت خیلی ما تو ایران استفاده نمیکنیم. میتونید که سرویس های مختلف آنلاین رو اکانتش رو داشته باشید و بزنید از همینجا داخل اپلیکیشن JBL برید و اونجا شروع کنید به موزیک گوش دادن و چیزای دیگه. قسمت سوم یه جورایی همون ریموت کنترلی که به صورت فیزیکی داره عیناً رو میاره رو صفحه گوشیتون. خوبه اگه دم دستتون نبود کنترل میتونید رو گوشیتون همون کارا رو انجام بدید. و قسمت بعدی اکولایزره. اکولایزر رو میتونید تغییر بدید و همونجا سیو بکنید. الان روی این LCD خود در اصل LCD که نه، روی LED های خود ساوندبار دارید میبینید که تغییر میکنه و اونطوری که تغییر کرد سیوش میکنید و میتونید ازش استفاده بکنید. اما نکته بعدی اینه که یه مومنت هم میتونید برای خودتون داشته باشید. بازم خیلی تو ایران به کار نمیاد. یه حالتیه که مثلا تو مودای مختلف برای خودتون پلیلیست مختلف درست کنید، اما به صورت آنلاین. مثلا میگید که من برای مثلا باشگاه از مثلا اسپاتیفای شروع کنه به پلی کردن این موزیکا. یه همچین حالتی داره. باز خب ما تو ایران خیلی اون اکانت نداریم و ازش نمیتونیم استفاده کنیم، اما اینجا میتونید بیاید انتخاب بکنید از چه سرویسی هم پلی بکنه. اینجا هست و همه این داستانا رو اینجا تنظیم میکنید. و میریم قسمت بعدی که کالیبریشنه. تو کالیبریشن استارتی که میزنید با پخش کردن این صدا توی محیط سعی میکنه یه آنالیزی از محیط شما، فاصله دیوارها و فاصله اشیا تا خود ساوندبار داشته باشه. یعنی محیط سه‌بعدی شما رو آنالیز میکنه و سعی میکنه که صدا رو بهینه‌تر بکنه برای محیط شما تا شما یه صدای سه‌بعدی جذاب رو داشته باشید. آخرین قابلیت اپلیکیشن هم اینه که میتونید تأخیر صدا و تصویر رو، یعنی عدم تطابق این دوتا رو تنظیم بکنید با این گزینه آدیو سینک. رسیدیم به جمع‌بندی هیلاتلی و باید بهتون بگم که این ساوندبار به نظر من تونسته از پس وظایفی که داره بر بیاد. یعنی چی؟ یعنی از ساوندبار شما یه ظاهر خوب میخواید که داره، یه سابوفر قوی و قدرتمند میخواید که داره و یه تفکیک صدای مناسب برای گیم و موزیک و فیلم که تونسته این کارا رو انجام بده. و مثل یه اسپیکر پورتابل دیگه ویژگی‌های نور و نمیدونم پورت‌های مختلف و حمل و نمیدونم باتری و اینا نداره. پس JBL خیلی ساده عمل کرده اما با کیفیت. اما در رابطه با قیمتش یه نکته هست. کلا JBL ساوندباراش گرونن. اولین ساوندباری که داره 8-9 تومن قیمتشه که ووفر هم نداره. دومین ساوندبار میاد تو لول 17-18 تومن که بازم به نظر من خیلی حرفه‌ای نیست. اولین ساوندبار حرفه‌ای که میتونه کاملا رضایت شما رو جلب بکنه ساوندبار 51 یا ساوندبار 500. JBL ساوندبار 51 ورژن قدیمی تر بود و الان یه کمی دیگه قدیمی شده، اما ساوندبار 500 جدید همونه، تقریبا با همون کیفیت صدا و با قیمتی که بازم منطقیه. فارغ از مقایسه با بقیه برندا باید بگم که این کیفیت صدا و این قدرت، این لول قیمتیش به نظر منطقیه. اما اگه بخوایم یه مقایسه با بقیه برندا بکنید باید بگم میتونید که از برندهای دیگه با قیمت‌های پایین‌تر بگیرید، اما اون نکته مهم اینه که JBL نیست. دمتون گرم ویدیو رو تا اینجا دیدید و کلی ذوق می‌کنید وقتی شما ما رو حمایت می‌کنید.